بچه‌ها سلام، به کانال خودتون خوش اومدین. امروز یه ویدیوی متفاوت داریم. میخوام ماهی رو با 2 تا روش براتون درست کنم. توی تابه و توی هواپز. آخرش هم هر دوتاشو امتحان میکنیم ببینیم کدوم بهتر شده. بریم که شروع کنیم. برای درست کردن این ماهی‌های خوشمزه 5 تا تیکه ماهی میخوایم که من از سالمون استفاده میکنم. شما از هر ماهی که خواستین میتونید استفاده کنید. نصف لیمو ترش که از آب لیمو هم میتونید استفاده کنید ولی طعم لیمو توی غذاها خیلی بهتره. یه دونه تخم مرغ، پودر سوخاری که من از پودر سوخاری پانکو که از ایران آوردم استفاده میکنم. شما از پودر سوخاری های معمولی هم میتونید استفاده کنید. نمک، زردچوبه، فلفل سیاه، پاپریکا، پودر سیر. روغن لازم داریم که من از روغن زیتون مخصوص سرخ کردن استفاده می کنم. اگه شما هم توی آلمان هستید میتونید از این روغن استفاده کنید. برای شروع ماهی رو مرینت می کنم که طعم بهتری داشته باشه و بوی زخمش از بین بره. نمک، فلفل سیاه، زردچوبه، پاپریکا، پودر سیر و لیمو رو اضافه می کنم و با دست خوب ماهی ها رو به مواد آغشته می کنم. ماهی‌ها رو تو ظرف دربسته میریزم و میذارم یخچال 1 ساعت بمونه تا استراحت کنه. برای درست کردن ماهی سرخ شده تخم مرغ رو با چنگال یا همزن دستی میزنم تا از حالت لختگی در بیاد. بعد از 1 ساعت ماهی رو از یخچال در میارم و اون رو توی تخم مرغ میزنم تا همه جای اون تخم مرغی بشه. ماهی رو یکم نگه میدارم تا تخم مرغ اضافیش بره. بعدش اون رو توی پودر سوخاری میذارم و با دست فشار میدم تا پودر سوخاری ها قشنگ به همه جای ماهی بچسبه. توی تابه روغن میریزم و وقتی که داغ شد 2 طرف ماهی‌ها رو با شعله متوسط سرخ میکنم. وقتی ماهی‌ها قشنگ سرخ شدن اونا رو روی دستمال میذارم تا روغن اضافیشون بره. برای درست کردن ماهی توی هواپز کف هواپز کاغذ روغنی میذارم و ماهی‌ها رو کف اون میچینم. روی ماهی‌ها روغن اسپری میکنم و میذارم با دمای 160 درجه 8 دقیقه بپزه. وقتی یه طرفشون پخت، طرف دیگه هم روغن اسپری میکنم و میذارم دوباره با دمای 160 درجه 8 دقیقه دیگه بپزه. ماهی خوشمزه ما آماده شد. توی کامنت ها به هم بگید که ماهی تو هواپز رو بیشتر دوست دارید یا ماهی سرخ شده. بریم هر دوتاشو امتحان کنیم ببینیم کدوم بهتر شده. من اول از ماهی سرخ شده شروع میکنم. ماهی سرخ شده ترد و کریسپی شده و چون که از آرد سوخاری نارنجی رنگ استفاده کردیم خیلی خوش رنگ شده.
توی ماهی قشنگ پخته و طعمش هم به خاطر اینکه توی روغن سرخ شده خیلی عالی شده. خب حالا نوبت ماهی توی هواپزه. این ماهی کاملا طلایی شده و یه بافت خیلی نرم و آبداری داره و اصلا خشک نشده. ولی اگه بخوایم با ماهی سرخ شده مقایسه کنیم روغن خیلی کمتری جذب میکنه و سالمتره. همونطور که میبینید توی ماهی هم قشنگ پخته و خام نیست. واقعا خوشمزه شده و اصلا هم بوی ماهی نمیده. حتما این دوتا روش رو امتحان کنید، مطمئنم که خوشتون میاد. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه ویدیوی دیگه، خداحافظ.